امشب در 24 نخست وزیر اسرائیل گفته کشورش آماده است در صورت نیاز در چند جبهه با ایران بجنگه. همزمان با حمله جنگنده‌های اسرائیلی به مواضع جهاد اسلامی در جنوب غزه، نتانیاهو گفته این کشور آماده هر حمله احتمالیه. گام‌های تازه تهران بعد از نزدیکی دوباره با ریاض، عراق میزبان گفتگوهای مقامات ایران و مصر. و نگرانی سازمان ملل متحد از افزایش آمار اعدام‌ها در ایران. وزارت خارجه کانادا از تهران خواسته از مجازات اعدام دست بکشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. بنیامین نتانیاهو چند ساعت بعد از حمله هوایی ارتش این کشور به نوار غزه گفته آماده است در صورت نیاز در چند جبهه با ایران بجنگه. همزمان با این تحولات اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال از منابع دیپلماتیک حاکی از تلاش جمهوری اسلامی در ساعت‌های اخیر برای وارد کردن حماس به درگیری اسرائیل و جهاد اسلامی. ایران از حماس خواسته در پاسخ به کمک‌های مالی تهران به این سازمان درگیری‌های نظامی علیه اسرائیل را افزایش بده. نخست وزیر اسرائیل گفته این کشور هر کاری انجام میده تا ایران به گفته او نتونه اطراف اسرائیل جبهه‌های ترور ایجاد کنه. بابک اسحاقی همکارم از تل آویو با ماست با جزئیات بیشتر. بابک. همانطوری که فرداد میتونید در پشت سر من ببینید، آسمان تل آویو در حال حاضر در آرامش هستش و با آنکه یک نوع فشار و هیجانی را در بین شهروندان اسرائیل میتونید ببینید، اما هنوز حملات حماس و جهاد اسلامی آغاز نشده. در اسرائیل گفته میشه که این سازمان ها میخواهند که مردم اسرائیل، به ویژه مردم جنوب اسرائیل را هرچه بیشتر در فشار نگه دارند و هر چند گاهی پیامی و یک ساعت معینی را برای آغاز حمله و واکنش به آنچه که اسرائیل دیشب انجام داد اعلام میکنند. عملیات سپر و پیکان حدود ساعت 1:30 شب دیروز آغاز شد و ارتش اسرائیل به چند ساختمان در نوار غزه حمله کرد که 3 نفر از افراد اصلی و ارشد جهاد اسلامی در اونجا کشته شدند. در کنار اونها 10 شهروند بیگناه که در بین اونها 4 کودک و 4 زن هم بود در اونجا کشته شدند. پس از اون اسرائیل خودش را آماده کرد که حماس و جهاد اسلامی واکنش نشون بدن. اونها هم گفتن که به زودی واکنش سختی را نشان خواهند داد. در اسرائیل گفته میشه که ارتش این کشور خودش را برای یک درگیری چند روزه و شاید چند هفتگی آماده میکنه. سوال بر این هستش که آیا حماس، آیا حزب الله و آیا گروه‌های نظامی در سوریه هم به این درگیری خواهند پیوست یا نه؟ باید منتظر بود و دید که امشب چه اتفاقی خواهد افتاد، چقدر موشک به سوی اسرائیل شلیک میشه، آیا تل آویو اینجا مورد هدف حماس و جهاد اسلامی قرار میگیره و پس از اون واکنش اسرائیل چگونه خواهد بود. خبر اختصاصی که به ایران اینترنشنال رسیده، یک مقام ارشد اسرائیلی میگوید که جهاد اسلامی به کمک جمهوری اسلامی ایران در سالهای گذشته سر بلند کرده و عملیات زیادی را انجام میده و فوکوس و دقت اسرائیل در حمله به جهاد اسلامی بوده و اسرائیل خواهان گستردگی نزاع بین او و حماس نیستش و میخواهد که این درگیری تنها بین جهاد اسلامی و اسرائیل باشد. اما بعید به نظر میاد که پس از کشته شدن شهروندان بیگناهی که در اون ساختمون ها بودند، حماس بتونه که سکوت بکنه و به این درگیری نپیونده. در هر صورت همانطوری که گفتم، بیشتر کشورهای عربی هم این واقعه را محکوم کردن. کشورهایی مثل مصر، اردن، بحرین و حتی ترکیه در حال حاضر رهبران جهاد اسلامی حتی حاضر نیستن که تلفن‌های میانجیگرهایی مانند مصر و یا سازمان ملل را پاسخ بدن. اونها در صدد انتقامی هستن که اسرائیل منتظر اون هستش. همکنون این ادبیاتی که در مورد ایران داره استفاده میشه به نظر ادبیات تندی میاد، به خصوص از سمت نخست وزیر اسرائیل. چقدر به نظر این جنگ لفظی است یا تهدیدی جدی؟
امروز خبر ایران اینترنشنال در همین رابطه بود که در حال حاضر جمهوری اسلامی بجز آنکه به جهاد اسلامی الان کمک‌های مالی فراوانی میکنه و همچنین به حماس هم این کمک‌ها را میرسونه، خواهان این هستش که در حال حاضر حماس این چک را نقد بکنه و در حال حاضر به جهاد اسلامی بپیونده و به شدت به اسرائیل حمله بکنه. اما طبق خبرهایی که در دست ما هست، در رهبران داخل غزه خواهان چنین حمله‌ای در حال حاضر نیستند، در حالی که اقتصاد غزه تا حدودی بهبود بخشیده شده و حملات اسرائیل میتونه نه تنها اقتصاد غزه را دوباره ویران بکنه، همچنین رهبران داخلی غزه را هم اسرائیلی ها میتونن مورد هدف بدن، آنچه که حماس در حال حاضر اون را احتیاج نداره. اما رهبران حماس در خارج از اسرائیل به همراهی جمهوری اسلامی ایران خواهان این درگیری هستند و اسرائیل هم بارها این مسئله را توجیه کرده و امروز هم آقای بنیامین نتانیاهو گفت که اسرائیل آماده هستش که در چند جبهه به طور مداوم با نیروهایی که از طریق جمهوری اسلامی ایران حمایت میشند مقابله بکنه. ما فراموش نکردیم که چند هفته پیش هم از طرف لبنان نیروهای طرفدار جمهوری اسلامی ایران به سوی اسرائیل موشک پرتاب کردند که اونجا به درگیری جدی انجام نشد. اما این سناریوی امروز سناریوی دیگری هستش و به نظر میاد که اسرائیل به سوی یک نزاع و یک درگیری بزرگ حداقل با فلسطینیان میره. ممنونم از تو بابک اسحاقی، همکارم از تل‌آویو. یک خبر فوری دیگه داریم اینجا. در ایالات متحده آمریکا دقایق پیش هیئت منصفه منطقه منهتن دادگاهی در نیویورک دونالد ترامپ رو به آزار جنسی جین کرول در سال 1996 در یک پرونده مدنی متهم کرد. بر اساس رأی هیئت منصفه ترامپ همچنین به خاطر بدنام کردن خانم کرول مسئول این دادگاه در مجموع رئیس جمهوری پیشین رو به پرداخت 5 میلیون دلار جریمه محکوم کرده. دوباره دیگه تکرار میکنم، یک پرونده مدنی هست و نه کیفری. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. آقای آرامش، با این که پرونده مدنی هست اما از اهمیتش کم نمیکنه. در اون شکی نیست. من یه توضیح مختصری بدم بین کیفری و مدنی. همیشه خوبه که در آغازی همچین بحثی توضیح داده بشه. کیفری جزایی میتونه زندان داشته باشه. کیفری یعنی عملاً اون ور قضیه ممکنه که یک قربانی باشه، حالا قربانی تجاوز، قربانی قتل، ولی اون ور قضیه دادستانیه. در پرونده مدنی طرفین هر دو شهروندان خصوصی یا حقیقی یا حقوقی هستن. شما مثلا میگم اگر حالا پرونده تجاوز، تعرض جنسیه، حتی ضرب و شتم، شما در ایالات متحده برای تقریبا برای هر چیزی یک بخش کیفریشو دارید، یک بخش جزاییشو دارید، یک بخش مدنیشو دارید. اگر بین من و شما مثلا نزاعی در بگیره و من به شما صدمه بدنی بزنم، شما میتونید برید پلیس، به دادستانی و اونا میتونن بیان منو بندازن زندان. اما من همینطور میتونم از شما یا شما از من شکایت مدنی بکنید، غرامت مالی بخواد. پس این بحث مدنی قضیه است. مثلا این نیستش که دادستانی بیاد و آقای ترامپ رو بگیره و محکوم بکنه و اون رو جزای به زندان یا عرضم حضور شما کیفر آنطور بده. دوم، چرا حالا مدنی علیه و نه جزایی؟ در پرونده‌های مدنی استاندارد ثابت کردن و شهودی کمی پایین‌تره. یعنی چه؟ در پرونده جزایی به خاطر قانون اساسی ایالات متحده و اینکه آزادی شما ممکنه سلب بشه، مثل که سارق، دزد، جانی، قاتل، کلاهبردار، هر چی که هست، موقعی که میاد و پرونده کیفری جزایی علیه او میارن، عملا میخوان آزادی او رو سلب کنن، یک تنبیه بسیار بزرگی بکننش. به خاطر همین قانونگذار میگه در قانون اساسی میگه که اگر کسی رو خواستید در پرونده کیفری محاکمه بکنید، باید تمامی اعضای هیئت منصفه، معمولا 12 نفر، 10 نفر، بعضی موقع تا 9 نفر، همه متفق القول beyond a reasonable doubt، یعنی باید بگن که بیش از آنچه که بیشتر از حتی یک شک و شبهه معقولانه، یعنی یک استاندارد خیلی بالایی است. یعنی شما بگید که این استشهادات، این مدارک، این شواهدی که دادستانی آورد در پرونده کیفری عملا دیگر در اون مولای درزون نمیره. هیچ شک منطقی نمیتونیم داشته باشیم که این پرونده قول ایشون مثلا بیگناه. در پرونده مدنی اینطور نیست. در پرونده مدنی استاندارد beyond a reasonable doubt، بیشتر از شک منطقی نیست، بهش میگن preponderance of evidence. اگه یک ترازویی رو در نظر بگیرید در پرونده مدنی، قاضی میگه خانم آقایان هیئت منصفه، شما هر دو طرف رو شنیدید، شاکی و مدافع، خانم جین کرول و آقای ترامپ. ببینید که در یک کیس مدنی برای غرامت آیا که کفه صفحه ترازوی
شواهد و ادله به سمت ایشون میچربد یا به سمت ایشون، یعنی 50% به اضافه 1، یعنی preponderance of evidence. خب پرونده مدنی پس ثابت کردنش بسیار آسان‌تر است تا پرونده کیفری، به خاطر اینکه عملاً میگم جزای زندان اینها نداره. 2 تا کیفرخواه یا 2 تا عملاً شکایه بود و عنصر شکایه بود، قلم بود در این پرونده. اولیش تجاوز جنسی یا اساد، خشونت جنسی بود علیه این خانم توسط آقای ترامپ که حدوداً 20 چند سال پیش در یک مغازه‌ای در یک فروشگاه اتفاق افتاد. دومی افترا. هر دو اینها بسیار سختن ثابت کردنشون. این هیئت منصفه متشکل از 9 نفر بود. همونطور که عرض کردم پرونده های اینطوری هیئت منصفه های 9 نفره، 10 نفره تا 12 نفره دارن. ولی با وجود اینکه هیئت منصفه فقط باید میگفت آیا کفه ترازوی اویدنس و به قول معروف شهادت ها و مدارک و به قول معروف کشفیات به نفع کی میچربه، ولی هر 9 نفر باید متفق القول و متحد اللسان با هم توافق میکردن که بله آیا بالاخره این به نفع آقای ترامپ میچربه یا به نفع شاکی خانم کرول، و اون رو به نفع خانم کرول رای دادن. سوال برانگیز که آقای ترامپ خودش به حمایت خودش، یعنی به دفاع خودش شهادت نداد. این حربه رو خیلی از وکلا استفاده میکنن، به خاطر اینکه شما بعضی موقع یک موکل حرف ناگوش کن رو بذارید روی اون پشت صندلی شهادت و شاهد، ممکنه حرفایی بزنه که شما نمیخواید بزنه. دوم ممکنه 1001 سوال در دادگاه بپرسن ازشون، بهش میگن کراس اگزامینیشن، آزمون عقب و جلو. یعنی شما موقعی که خودتون شاهد خودتون رو ازش سوال میپرسید، در یعنی شاهد دوستانه ازش سوال میپرسید در دادگاه، بهش میگیم direct examination. موقعی که شما متخاصمت میگن cross examination. در یک همچین cross examination خدا میدونه چه اتفاقی میتونست بیفته. آقای ترامپ ممکن بود حرفی هم بزنه که حتی بار جزایی دیگه داشته باشه، یعنی بار مدنی نباشه. یک حربی است که خیلی استفاده میکنن ازش، بعضی موقع هم جواب منفی میده. بالاخره این شک و شبهه، هرچند که قانونگذار میگه عدم شهادت دادن کسی در دادگاه دلیل بر گناهکار بودنش نیست، اصلا ابد نیست، خیلی موقع این هست، ولی بالاخره یک بار منفی رو در ذهن عرض کنم به حضور شما اون هیئت منصفه داره. اسناد مدارک بسیار بود سر این قضیه. آقای ترامپ چند بارم حتی سعی کرد که مثلا این خانم رو نمیشناسم، ندیدمش. خب عکس ترامپ بوده و همسر سابقش با این خانم کرول و همسر ایشون، عکس‌های مختلف بوده. یه مقداری این بار اعتبار و بار صداقت آقای ترامپ در دادگاه زیر سوال رفت، بسیار زیر سوال رفت. آقای آرامش، بخشی حرفتون قطع می‌کنم، اینو هم اشاره بکنم که هیئت منصفه در مورد خود اتهام تجاوز آقای ترامپ رو تبرئه کرده، گفته یعنی اتهام تجاوز رو نپذیرفته، خشونت جنسی و افترا رو پذیرفته. چه هزینه سیاسی به نظر شما خواهد داشت برای آقای ترامپ؟ برای طرفدارای پرپاقرص خواستگاه بیس 35% حزب جمهوری‌خواه هیچ. مثلا شروع بیان به قول زنجیر کنید در خیابان‌های منهتن به جرم خیانت به کشور بگردونید. برای اونایی که نخواد نظرشون رو برای آقای ترامپ که مثل پیامبری دوست ازش پای پیرو میکنن هیچ اثری نداره. خودش هم گفت 7 سال پیش 6 سال پیش گفت اگر بیاید در خیابان پنجم نیویورک کسی رو با تپانچه بکشد جلوی مردم، طرفدارش نه تنها کاری نمی‌کنن، براش کف و هورا هم میکشن. برای درصدی از رای دهندگان مستقل و بعضی از جمهوری خواهانی که خیلی ازشون دل خوشی ندارن و فکر میکنن که اگرشون باشه حالا دلایل مختلف مملکت به صراط مستقیم نمیره یا ممکنه با آقای بایدن ببازه، از این سعی میکنن استفاده خواهند کرد. فردا شب ایشون در شبکه CNN برای اولین بار بعد سالها، میدونید رابطه خوبی هم با CNN نداره ترامپ، یک حالت در ایالت نیوهمشایر که یکی از ایالات اول انتخابات مقدماتی است، برای ایشون یک میزگرد حالت مثلا شورای شهری گذاشتن که ایشون مثلا صندلی بشینه، دو تا درش آدم باشن، مثل افراد مختلفی باشن، از این سوال بپرسن. بدون شک تحت تاثیر قرار خواهد گرفت. بالاخره کسی که در دادگاه مدنی محکوم شده و باخته پرونده خشونت جنسی رو، که پرونده کلاهبرداری نیست، آقای ترامپ پرونده مختلفی رو باخته، پرونده‌های اصلا بانکراپسی یا ورشکستگی، پرونده‌های مختلفی رو یا باخته یا پول داده ستل کرده یا برده. ولی خیلی از پرونده‌ها حتی اگر کیفری هم نباشن، ولی بار اسم سنگین اتهام خشونت جنسی کم چیزی نیست. ولی میگم اون کسانی که بالاخره ایشون رو به عنوان یک پیغمبر دوست دارن و خیلی هم چیزان، تاثیر خاصی در رأی اونها نخواهد داشت، در بخشی از حزب جمهوری‌خواه خواهد داشت، در بخشی هم از اونهایی که رأی دهنده مستقل هستن خواهد داشت. ایشون از امروز اومده دوباره دیگه دستگاه قضایی مملکت، دستگاه قضایی در امریکا 1001 مشکل داره، ولی با این وجود دستگاه بسیار سالم، بسیار سالم. نه درش فساد مالی هست، اون چیزی که در ایران و کشور دیگه می‌بینید هست. قضات بسیار استقلال عمل دارن.
اتفاقا قضات ما خیلی از موقع ما دموکرات‌ها شاکی هستیم از رأی قضات، ولی به اون سر می‌نهیم. قضیه اینه که قاضی فدرال، قاضی ایالتی، قاضی منطقی و محلی اکثریت قریب به اتفاق بسیار سالمن. هر چند ده سال یک بار یک فساد اقتصادی یا فساد قضایی از یک نفر مثلا قاضی در میاد. این چون فقط اینو از خدمتتون عرض کنم در دادگاه بدوی فدرال فقط بالای 1000 تا قاضی داریم. شما ببینید دیگه چند هزار قاضی مجرب و متعهد در این مملکت هست. کار اولی که ایشون کرده اومده حمله کردن به دستگاه قضا، ولی تبعات خواهد داشت دیگه. تبعات بالاخره چون 5 میلیون بعد جزیره نقدی بده برای استیناف خواهد رفت، ولی این رو داشته باشید که اون چیزی که نکته منفیش است ایشون و بعضی از حامیان توده ایشون شروع خواهند کرد به دستگاه. خیلی کوتاه اگر اشاره بکنید به نظرتون به استیناف خواهد برد پرونده رو؟ سوال خوبیه. استیناف در مورد شواهد نیست. در ایالات متحده شما موقعی میتونید برید اپیل استیناف که قاضی در تشخیص قانون اشکال کرد. ببینید دو قسمت هست. هیئت منصفه باید بگه چی حقیقت چی حقیقت نیست. میگن فکت فایندر. فکت رو باید پیدا بکنه. سر این دیگه در دادگاه استیناف بحث نیست. دادگاه تجدید نظر یا یک قاضی یا 3 تا قاضی هم بستگی به دادگاه تجدید نظرش داره. اونا میرن میگن error of law، یعنی اون اشتباهاتی که قاضی در قانون کرده. مثلا آمده اشتباهی یک استشهادی رو که نباید اجازه میداده جلوی هیئت منصفه خونده بشه خونده شده، یا آمده فلان مدرک و فلان سند رو اجازه حلش رو اجازه حضورش رو نداده. سخت معمولا هم پرونده های اینطوری استینافش بخواد بره به دادگاه تجدید نظر. من آمار دقیق جلوم نیست ولی بعید نمیدونم آقای ترامپ این کارو بکند. بالاخره میگه من در دادگاه تجدید نظر رأی قطعی نیست فلان. رأی بدی قطعیه. احتمالاً که در دادگاه تجدید نظر ببره بر اساس اون چیزی که من تو شواهد و مدارک دیدم. من دادگاه رو هر روز دنبال نمی‌کردم که ببینم قاضی آیا اشکالی داشته یا نه، ولی من هم در حد یک دادگاه یک قاضی تجدید نظر ایالت نیویورک نیستم که بخوام این همچین اظهار نظری بکنم، یعنی دسترسی به شواهد ندارم. ولی آیا تجدید نظر خواهد کرد؟ بعید نمیدونم به 2 دلیل. دلیل باختش بالاست، اما خب میتونه روش بهره برداری و به قول معروف مانور سیاسی بده. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. دوباره خبر تکرار میکنم. دقایق پیش دادگاهی در منطقه منهتن نیویورک دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا را در یک پرونده مدنی دست کم در مورد اتهامات آزار جنسی و افترا علیه خانم جین کارول متهم شناخت. این رأی هیئت منصفه است در دادگاهی در منهتن نیویورک. باز هم ممنونم. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی. مقامات مصر و عراق اعلام کردند ایران و مصر از اسفند ماه در بغداد درباره عادی‌سازی روابط مذاکره می‌کنند. بررسی امکان دیدار میان عبدالفتاح السیسی رئیس جمهوری مصر و ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری ایران از موضوعات مورد بحث بین دو کشور. به گفته مقامات در این مذاکرات به موضوع کاهش تنش‌ها در منطقه از جمله یمن، لبنان و سوریه هم پرداخته می‌شد. شاهین مدرس تحلیلگر مطالعات امنیتی و کارشناس روابط بین‌الملل از روم با ما همراه شده. چقدر به نظرتون احتمال یک اثرگیری روابط دیپلماتیک گرم بین تهران و مصر وجود داره، با توجه به اینکه با عربستان سعودی خصومت‌ها شاید به اندازه مصر نبوده ولی با مصر از همون ابتدای انقلاب روابط خیلی سرد بود؟ درود بر شما، درود بر مردم شجاع و شریف ایران. آقای فرستاد اجازه بدید من پیش از اینکه صحبتم رو شروع کنم به 2 نکته اشاره کنم، به خاطر اینکه گزارش‌هایی که در این مورد در این چند روز خصوصا منتشر شده بود 2 ایراد اساسی رو اینها داشتن در خودشون. یکی اینکه این بحث اساساً بحث جدیدی نیست، بحثی نیست که مثلا دیروز یا 2 روز پیش چنین بحثی مطرح شده باشه. 3 ژانویه 2023 آقای کنعانی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی در سخنرانی که دارند با خبرنگاران این بحث رو بیان کردن، گفتن که در حاشیه نشست بغداد 2 در عمان اردن آقای امیر عبداللهی هم با آقای السیسی دیداری داشتند، صحبت‌هایی انجام شده بین اونها و بحث از سرگیری روابط مطرح شد. کمی پس از اون ما با این بحث مواجه شدیم، خبری اومد تحت این عنوان که اساساً شهروندان ایرانی از الان دیگه میتونن در لحظه رسیدن به مصر همونجا ویزا دریافت کنن و بتونن از اونجا از مصر بازدید کنن. این به نوعی میشد گفت این رو یک پیشرفت تلقی کردن. پس این گزارش و این خبر اساساً جدیدی نیست. مسئله دومی که مطرح شده خیلی در این باره حائز اهمیت هست. بحث این هست که گفته شده در دیداری که انجام شده در عراق در بغداد که پیش از این اعلام شده بود که آقای السودانی گفته بودن میخوان به نوعی میزبان این مذاکرات باشن، مقام‌های اطلاعاتی امنیتی حضور داشتن. پس این نشان دهنده این هست که همکاری‌های اطلاعاتی امنیتی
داره بین جمهوری اسلامی و مصر شکل میگیره. اصلا و ابدا چنین چیزی نیست. همکاری‌های اطلاعاتی و امنیتی همیشه به نوع آخرین مرحله هست به خاطر عمق استراتژیکش در همکاری‌های استراتژیک بین کشورها، بلکه همیشه در زمینه مذاکرات غیر رسمی آف رکورد و به نوعی مذاکرات پشت پرده مقام‌های اطلاعاتی امنیتی حضور دارن به خاطر نقشی که دارن در سیاست ورزی در ابعاد کلان. اما وقتی که می‌خوایم بیایم ببینیم اساساً این رابطه‌ای که دارن اعلام می‌کنن ممکنه بین جمهوری اسلامی و مصر ایجاد میشه به کدوم سمت باید بره، باید یه نگاهی داشته باشیم به اساساً تاریخچه روابط میان جمهوری اسلامی و مصر. و یه نکته هم فراموش نکنیم، ببینید دکتر خانلری در شعر عقاب میگن دوستی را چون نباشد بنیاد، حزم را باید از دست نداد. باید ببینیم اساساً بنیادی وجود داره یا نه. درگیری و نزاع اسلامگرایان در ایران با مصر برمیگرده به پیش از انقلاب 57، از زمانی کمپ دیوید و صلحی که ایجاد میشه بین به نوعی عرب و اسرائیل در اون دوره. از اون دوره این درگیری شروع میشه. این اسلامگرایان ایرانی به شدت تحت تاثیر افکار اخوان المسلمین بودن در یک زمینه شیعه. این قضیه پیش میره پس از اینکه آقای سادات از شاه فقید استقبال میکنن، درگیری ها افزایش پیدا میکنه. پس از اینکه آقای سادات ترور میشن، جمهوری اسلامی میاد خیابانی رو به نام قاتل ایشون مینامه در تهران. این درگیری ها افزایش پیدا میکنه تا جایی پیش میره که در حدود 2 دهه روابط بین دو کشور به شارژ دفر یا همون دفتر حفاظت منافع کاهش پیدا میکنه، تا اینکه آقای خاتمی در ژنو دیدار دارن و گفتگو دارن با آقای حسنی مبارک و صحبت‌های مطرح میشه مبنی بر از سرگیری روابط، با این شرط که به عنوان یک نشان حسن نیت در همون مرحله اول نام این خیابان خالد استانبولی برداشته شه. این به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. میایم در دوره آقای احمدی نژاد، میبینیم که آقای احمدی نژاد تمایل بسیار بالایی رو مطرح میکنن برای افتتاح و بازگشایی سفارت ایران در قاهره. نه تنها بی پاسخ میمونه از سمت مصر چنین داستانی، بلکه در 30 مارس 2009 وقتی که آقای احمدی نژاد دعوت میشن به نشست سران عرب، آقای حسنی مبارک بعد از اینکه از این قضیه اطلاع پیدا میکنن اساسا خودداری میکنن از حضور در این جلسه. میرسیم به آغاز تحولات در کشورهای عربی، آنچه که بهار عربی نامیده میشد، و میبینیم که آقای خامنه‌ای اونجا موضع‌گیری بسیار سریعی دارن. آقای مبارک رو حسنی نامبارک مینامن و به نوعی دفاع میکنن از اون ایدئولوژی که صدور انقلاب بوده، تا اینکه پس از افتادن و برکناری به نوع سرنگونی دولت مبارک، وقتی که مرسی میاد به قدرت میرسه، اخوان المسلمین در مصر به قدرت میرسن، جمهوری اسلامی سعی میکنه مجددا روابط نزدیکی با اینها برقرار کنه و با اینکه به نوعی تا حدی تونست روابط رو با آقای مرسی حفظ کنه، اما حتی همین آقای مرسی هم برمیگردن در سخنرانی میگن انقلاب ما اساسا انقلاب اسلامی نیست، به خاطر اینکه شهروندان غیر مسلمان رو هم در بر. خب با چنین تاریخچه‌ای امروز چه مناقشات و مسائلی بین جمهوری اسلامی و مصر وجود داره؟ اون چه که امروز وجود داره از سمت جمهوری اسلامی اساساً سیاست‌های خصمانه منطقه جمهوری اسلامی هست که منجر به بی‌نظمی منطقه شده، و آنچه که از طرف مصر به نوعی میشه گفت وجود داره، به غیر از مسائل تاریخی که جمهوری اسلامی به خاطر دید ایدئولوژیک خودش اونها رو مشکل میپنداره، بحث نزدیکی مصر به کشورهای عربی از نظر شناخت مالکیت جزایر سگانه ما به نفع اونها هست. در شرایطی که چنین مناقشه بسیار بسیار بزرگ و عمیقی وجود داره، طرفین همیشه 2 راه دارن برای اینکه بتونن این مسئله رو برطرف کنن. یکی بحث بازدارندگی هست، به این معنی که یکی از این 2 طرف قدرت نظامی برتری داشته باشه. این همون حالتی بود که ما در ایران پیش از انقلاب اون رو داشتیم. بحث دوم بحث توسعه یافته‌ای هست، مبنی بر این که سطح همکاری ها و سطح روابط دیپلماتیک و استراتژیک رو تا حدی افزایش بدن که اساساً 2 طرف از این موضوع نفع بسیار زیادی ببرن و به نوعی بشه گفت به دیده اغماض بنگرن به آنچه که داره در زمینه اون مناقشات پیش میره. آیا جمهوری اسلامی توانایی این رو داره که دست بکشه از اقدامات منطقه خودش؟ خیر. برای اینکه ذات و ماهیت و طبیعت سیاست خارجی و دکترین دفاعی جمهوری اسلامی تماماً مبتنی هست بر سرمایه گذاری و حمایت از این گروه‌های شبه نظامی برای افزایش بی‌ثباتی. پس چرا داره به چنین سمتی میره؟ به خاطر اینکه جمهوری اسلامی مانند یک پیکر یک فردی هست
که از درون بیماری این فرد رو داره میخوره، داره نابود میکنه و سعی میکنه به نوعی برای خودش مشروعیت بخره، به این معنی که به عنوان مثال داره سعی میکنه یک سری زیورآلات به خودش آویزان بکنه برای اینکه اون مسئله درونی رو نشون نده. و این اتفاق در حالی که داره میفته که حتی اون زیورآلات هم بدلی هستن، به خاطر اینکه کشورهای عربی در حال افزایش روابط، بهبود روابط هستن و رویکرد اونها نسبت به جمهوری اسلامی صرفاً رویکرد کنترل بحران هستش. جمهوری اسلامی هرگز یک متحد برای دنیای عرب نخواهد. ممنونم از شما. شاهین مدرس، تحلیلگر مطالعات امنیتی و کارشناس روابط بین‌الملل از روم ایتالیا. بر اساس عکس‌های ماهواره‌ای منتشر شده در پایگاه خبری نیروی دریایی آمریکا، ایران در تنگه هرمز در تلاش برای تبدیل یک کشتی تجاری سابق به یک شناور با قابلیت حمل پهپاد و هلیکوپتر. USNI نیوز میگه که ایران با الگوبرداری از نمونه‌های آمریکایی کشتی‌های تجاری رو که به دلیل تحریم‌ها غیر قابل استفاده بودن به شناورهایی با قابلیت حمل پهپاد تبدیل میکنه. این گزارش نوشته کشتی‌های شهید مهدوی و شهید باقری که هر دو امکان حمل پهپاد رو دارن به زودی برای حمله‌های دوربرد به ناوگان دریای ایران اضافه میشن. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، همیشه میگن که ناوهای هواپیمابر یک موقعیت استثنایی به قدرت‌های مثل ایالات متحده میدن چون قلمروشون رو میتونن بسیار فراتر از سرزمین اصلی گسترش بدن. حالا ایران توانایی همچین فناوری رو نداره، اما به مدد فناوری‌های پهپادی چقدر کشتی‌ها یا شناورهای این چنینی میتونه کمک بکنه به جمهوری اسلامی برای بلندپروازی‌های فراتر از منطقه؟ در مورد فراتر از منطقه امکانش خیلی کمه، برای اینکه اون چرا که اینا ادعا میکنند و در مورد توانایی این گونه ناوا صحبت میکنند اغراق آمیزه. ولی شرفتون قطع میکنم، منظورم فراتر از منطقه مثلا در اقیانوس اطلس نیست، مثلا جای مثل دریای سرخه. دریای سرخ میشه، بله، در دریای عمان میشه. اینا بایستی اینا رو مثل یک پایگاه به حساب شناور دریایی اگه بشه اینا رو اینجوری تصور بکنیم. این ناوی رو که الان داره میسازه و البته آقای تنگسیری گفته اخیراً خبرگزاری فارس هم انتشار داده، گفته در آینده ناو هواپیمابر ایرانی با قابلیت‌های بی‌نظیر را خواهید دید. این ناو علاوه بر حمل هواپیما و تعداد زیادی شناورهای موشک‌انداز هم حمل خواهد کرد. خیلی اغراق‌آمیزه. حدود 1 سال پیش عکس‌های ماهواره‌ای ما داشتیم، خبرش جدید نیست. یک کشتی تجاری کانتینربر رو به نام پرارین که مال ایران بوده و سال 2000 هم ساخته شده، اینو بردن روی به حساب حوض شناور، حوض خشک، و در بندر عباس در مجتمع کشتی سازی و صنایع فراساحلی اینو دارن تبدیلش میکنن به یک ناوی که بتونه در واقع پهپاد حمل بکنه و چون یک کشتی تجارتی هست بنابراین تغییراتی روی عرشه این دادن و یک باند برای این درست کردن که موربه، یعنی از پاشنه ناو از سمت چپ شروع میشه میره به طرف سمت راست این ناو. طول این ناو حدود 240 متره با پهنای 32 متر. این که چه نوع پهپادی رو میخواد جمهوری اسلامی یعنی سپاه پاسداران روی این مستقر بکنه نمیدونیم. حد زده میشه که از همون پهپادهایی باشه که الگو برداری کرده جمهوری اسلامی از آرکیو 170 آمریکایی، ولی برخی از اینها در رقابت بین نیروی دریایی سپاه پاسداران و نیروی دریایی ارتش و قبل از این هم همینطور که در گزارشتون بوده ناو شهید مهدوی رو اول شهید رودکی رو درست کردند که یه شناوری بود که قایق‌های مختلف هم میکرد برای عملیات محدود و بعد شهید مهدوی رو درست کردن که یک ناو به حساب رزمی اطلاعاتی است. ولی در مجموع واقعا با توجه به محدوده اون به حساب مأموریتی که سپاه پاسداران داره تفاوت اونچنانی نداره. باید دید که اینا رو میخواد علیه کی استفاده بکنه. اگه علیه آمریکاست که در موردش اصلا نمیشه صحبت کرد. مهمتر از همه شما وقتی یه شناوره بزرگ اینجوری دادین چند تا پهپاد حمل میکنن
قایق‌های تهاجمی حمله میکنند، شما شناورهای سنگین میخواهید مثل ناوهای هواپیمابر آمریکایی که دور و بر اینا بایستن از این حفاظت بکنن، حرکت اینو تحت کنترل داشته باشن، از این دفاع بکنن. نیروی دریایی سپاه پاسداران چون این ناوهایی نداره، بنابراین یه مقدار این واقعا برای خودنمایی است، یه به حساب کارکردهای محدودی هم میتونه داشته باشه. ممنونم از شما. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد ساعتی پیش در اعلامیه از اعدام 209 نفر در 5 ماه گذشته توسط جمهوری اسلامی خبر داد. این سازمان گفته در سال جاری میلادی به طور متوسط هر هفته 10 نفر در ایران اعدام شدند که اتهام بیشتر اونها جرایم مرتبط با مواد مخدر بوده. فولکلور تورک، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد، این تعداد اعدام رو یک آمار نفرت انگیز خونده و خواهان توقف اعدام‌ها توسط جمهوری اسلامی شده. همزمان وزارت خارجه کانادا در پاسخ اختصاصی به خبرنگار ما مهسا مرتضوی گفته اجرای حکم اعدام یک حرکت هولناک و یک مجازات غیر انسانیه. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک و مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. با مریم شروع می‌کنم. بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش. فرداد، این بیانیه توسط کمیسیون حقوق بشر سازمان ملل در ژنو منتشر شده. بیانیه‌ای که والکر تورک، رئیس کمیساریای عالی حقوق بشر، اعدام‌ها در ایران رو وحشتناک توصیف کرده و خواهان توقف این اعدام‌ها شده. او همچنین گفته که جمهوری اسلامی باید از کشورهای دیگه پیروی بکنه و این اعدام‌ها رو لغو بکنه و به اعدام‌ها در ایران خاتمه بده. او همچنین اضافه کرده که جمهوری اسلامی در مسیر سال گذشته خودش به طور نگران کننده‌ای قرار داره که در اون 508 نفر اعدام شدن. والکر تورک همچنین این اعدام‌ها رو خلاف قوانین بین‌المللی و حقوق بشری خونده. همچنین بیانیه‌ای که توسط شورای حقوق بشر سازمان ملل منتشر شده نشون داده که در 14 روز گذشته 45 نفر در ایران اعدام شدند که 22 نفرشون از اقلیت بلوچ هستند. در این بیانیه و این گزارش همچنین اشاره میشه به آمار اعدام‌ها در ایران که عدم شفافیت در اون وجود داره و جمهوری اسلامی نمیخواد که آمار دقیق اعدام‌ها در ایران از مرزها خارج بشه و همچنین در این گزارش عنوان شده که جمهوری اسلامی در صدر جدول اعدام‌ها در جهان قرار داره. به هر حال این بیانیه شورای حقوق بشر سازمان ملل بیانیه مهمی هست و در اون همچنین ذکر شده که در ایران حداقل هفته 10 نفر در زندان‌های مختلف توسط جمهوری اسلامی اعدام میشن. مهسا، اشاره کردم کوتاه پاسخ وزارت خارجه کانادا به تو رو چه میگن اونها، چقدر نگرانی اونها جدی است؟ اشاره شده در این گزارش که بیشتر اعدام‌ها مربوط به مواد مخدر هست، اما میدونیم که بسیار از کسانی که احکام سیاسی دارند در موارد اخیر دو تابعیتی‌ها هم بودند که اعدام شدن. چقدر کانادایی‌ها نگرانند؟ درست فرداد، از ابتدای خیزش انقلابی با اولین اعدام محسن شکاری واکنش‌های دولت کانادا شروع شد، واکنش‌های اختصاصی یا به صورت عمومی در توییتر خودش یا به صورت بیانیه‌هایی که منتشر کرده. هر بار مخالفت خودش رو با اجرای حکم اعدام در توسط جمهوری اسلامی در ایران محکوم کرده. این بار هم همونطور که خودت گفتی در پاسخ به نامه من گفته که در کنار همراهان سوئدی خودشون هستند در زمینه حکم اعدام حبیب چپ و همچنین همدردی میکنن با خانواده ایشون. در زمینه اعدام به دلیل توهین به مقدسات گفتن این یک حکم هولناکه و باید جمهوری اسلامی احکام اعدام رو متوقف بکنه، کاری که بارها دولت کانادا ازشون خواسته و این بار هم در این بیانیه همونطوری که خودت گفتی این رو بار دیگه تاکید کردن. در پایان این بیانیه گفته شده ما در کنار مردم ایران هستیم. فرداد، لازم یادآوری بکنم، شاید بشه گفت از زمان سرنگونی پرواز PS 752
در پایان تمام بیانیه هایی که توسط دولت کانادا صادر میشه این جمله میاد که ما در کنار مردم ایران هستیم. کاری که شاید بشه گفت به درستی از ابتدای خیزش انقلابی تا به حال هم نشون دادن. 11 دوره تحریم رو انجام دادن. هر بار که اتفاقی افتاده که خبرساز شده در رسانه ها یا خود من بهشون تماس گرفتم، به اون واکنش نشون دادن و سعی کردن در کنار خیزش انقلابی مردم بایستن و همواره همونطوری هم که گفتی در مقابل احکام اعدام هم ایستادگی میکنن و مخالفت خودشون رو نشون میدن. ممنونم از هر دوی شما. مهسا مرتضوی از تورنتو و مریم رحمتی در نیویورک. ران دیسنتس فرماندار ایالت فلوریدا آمریکا 3 لایحه امضا کرده که بر اساس اون قرار از نفوذ کشورهای نگران کننده در مدارس، دانشگاه‌ها و بخش کشاورزی و مناطق حساس فلوریدا کم بشه. این لوایح با هدف مهار کردن نفوذ چین شامل روسیه، ایران، کره شمالی، کوبا، ونزوئلا و سوریه تنظیم شده. این 3 لایحه شامل ممنوعیت خریدن زمین در مناطق حساس فلوریدا از جمله زمین‌های کشاورزی و پایگاه‌های نزدیک پایگاه‌های نظامی و یا تأسیسات زیربنایی توسط شهروندان این کشورها میشه. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، با ماست. آقای معماریان، بیشتر نمایش سیاسی یا روی زمین در عمل هم میتونه نتایجی داشته باشه؟ به نظر من این یک اقدام سیاسی هست، به خاطر اینکه اول اگر که سازمان‌های مرتبط با حقوق شهروندی این قانون رو ببرن به دادگاه، احتمال خیلی زیادی وجود داره که من با چند تا وکیل صحبت می‌کردم که احتمال خیلی زیادی وجود داره که نقضش بکنن، به خاطر اینکه نقض قانون اساسی آمریکا هست، برابری همه شهروندان رو در برابر قانون نادیده میگیره و یک گروهی از شهروندان رو مستثنا می‌کنه در خصوص به هر حال. ولی خب این شامل شهروندان ایالات متحده و صاحبان کارت سبز نمیشه دیگه، یعنی فقط کسانی که مثلا گذرنامه ایرانی یا چینی دارن و اقامت دائم آمریکا رو ندارن شامل بشه. درست میگم؟ اون چیزی که من در اکسیوس خوندم و جاهای دیگه، اونهایی که به هر حال بر اساس ویزا میان داخل آمریکا، مثلا گرین کارت ندارن یا شهروندان آمریکا نیستن، اساسا چینی ها نمیتونن اصلا به هیچ عنوان مالکیت داشته باشن. برای این شامل که کسانی میشه که در واقع ملیت های دیگری هم جزو شهروندیشون حساب میشه، مثلا اگه ایرانی آمریکایی باشن. اینو من تا اونجایی که میدونم و خوندم این هستش که محدودیت برای اینها قائل میشه و اینا اون که فقط چینی هستن این محدودیت اساسا کلا نمیتونه. همین الان هم شما اگه شهروند آمریکا نباشید میتونید اینجا ملک بخرید، حتما نباید که ساکن اینجا باشید. اصلا یه شرکت خارجی هم میتونه ملک بخره در آمریکا. بله همینطور است. مسئله که وجود داره این هستش که دیسنتوس قرار هستش که کاندیدای ریاست جمهوری آمریکا باشه. قرار هستش که با چه کسی رقابت بکنه؟ با دونالد ترامپ. دونالد ترامپ کسی هستش که یکی از افتخاراتش این است که در خصوص رقبای آمریکا، دشمنان آمریکا مثل چین بسیار سرسخت بوده و در یک رقابت با دونالد ترامپ، چون دیسنتوس هیچ وقت یک چهره ملی نبوده، در اون حوزه میتونه تحت فشار خیلی زیادی قرار بگیره که ترامپ مثلا به کاندیدای دیگه بگن که شما اساسا شایستگی رو نداری که در یک همچین در مقام ریاست جمهوری باشی، به خاطر اینکه اساسا تجربهش نداری، فقط در حوزه محلی فعالیت کردی. بنابراین یک سال مونده به انتخابات، یک سال مونده به انتخابات، داره برای خودش پروفایلی درست میکنه، یک رزومه درست میکنه که بگه من وقتی که گاورنر بودم، وقتی که فرماندار فلوریدا بودم، اقداماتی انجام دادم برای مقابله کردن با چین و کشورهایی که دشمن آمریکا هستن مثل ایران و ونزوئلا و کوبا اینها. بنابراین از نظر کسایی که سیاست داخلی آمریکا دنبال میکنن، این اقدام یک اقدام کاملا سیاسی است، با توجه به اینکه الان دیگه مشخص شده که دیسنتوس قرار هستش که به هر حال کاندیداتوری خودش رو اعلام میکنه. همزمان شده این اتفاق با خروجش از یک از گروه‌های سیاسی که برای کسانی که میخوان کاندیدای ریاست جمهوری بشن لازم است که عضو هیچ گروه سیاسی ادوکسی، گروه ترویجی و تبلیغاتی سیاسی نباشن. برای مجموعه تحولاتی که برمیگرده به آقای دیسنتوس نشوننده است که این اقدام سیاسی است، با توجه به اینکه آقای فرهزاد این مسئله خیلی حساسی است، به خاطر اینکه میتونه که بسیاری از شهروندان چینی و دیگر تبعهای کشور دیگر این شهروند دوملیتی رو با تبعیض مواجه کنه، به خاطر اینکه به هر حال مرزهای چنین قوانینی ممکنه که شفاف نباشه و به خاطر اینکه مردم ممکن است که تبعیض قائل بشن. این کسی که زمین داره، خونه داره در فلوریدا، نخواد که با این کسانی که اساسا شهروند آمریکا ممکن حتی باشن ولی مثلا مال کشور دیگه باشن اصلا معامله بکنه. و از این جهت اینم مسئله هستش که خود چینی‌ها هم در
در خود فلوریدا اعتراض کردن به این مسئله و مطمئن هستم که در طی ماه‌های اگر قرار باشه که اجرایی بشه و باشه از نظر قانونی به هر حال به دادگاه نره اینها قطعا مخالفت زیادی اجرا کرد. این موضوع میتونه در انتخابات مقدماتی آمریکا طرفدار داشته باشه، چون کسی که علیه چین هستش یا سختگیری میکنه اینها ممکن است که در انتخابات مقدماتی به هر حال اقبال زیادتری داشته باشه، ولی در انتخابات عمومی آمریکا، انتخابات سراسری آمریکا قطعا مسئله هستش که برای آقای دیسنتوس میتونه حتی تاثیر مخربی داشته باشه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان. در لوئیزیانا مردی متهم شده که به پشت سر دختر 14 ساله‌ای که در اطراف ملکش قائم موشک بازی می‌کرده شلیک کرده. پیشتر هم در یک تیراندازی دیگه گروهی در یک مرکز خرید در شمال تگزاس هدف قرار گرفتن. در این حمله هم دست کم 9 نفر از جمله یک کودک 5 ساله جانش رو از دست داد. دست کم 7 نفر به شدت زخمی شدند که وضعیت 3 نفر از اونها ناپایداره. به گفته یک گروه بایگانی خشونت‌های مسلحانه در 4 ماه اول سال میلادی جاری نزدیک به 200 تیراندازی مرگبار در آمریکا گزارش شده که هر بار دست کم 4 نفر کشته یا زخمی شدند. در همین مورد با آنجلا آسترود، استادیار جامعه شناسی و عدالت اجتماعی گفتگو کردم و ابتدا ازش درباره علل تعداد تیراندازی در آمریکا پرسیدم و اینکه آیا بین شمار جنایت و حق قانونی شهروندان برای داشتن سلاح در این کشور ارتباطی می‌بینه یا نه. We need to set the guns aside and this pro-gun, anti-gun. من اصلا مخالف اسلحه نیستم. من خودم هم اسلحه دارم. اما تغییر واضحی در طول زمان اتفاق افتاده. دیدیم که در اواسط دهه 90 در ایالات متحده خشونت با اسلحه و قتل عمد به اوج رسید. اما در مناطقی اتفاق افتاد که از نظر سیاسی و اقتصادی به شدت نادیده گرفته می شدن. از 1993 این میزان یک کاهش چشمگیر داشت و تا سالهای 2008 تا حتی 2012 هم ادامه داشت و حالا یک افزایش خیلی شدید داره اتفاق میفته. بنابراین سوال این نیست که مشکل اسلحه است یا نه. این سوال خیلی ساده ایه. سوئیس هم اسلحه زیادی داره ولی این مشکل رو نداره. ما در ایالات متحده مشکل فرهنگی داریم. این مشکل فرهنگی به نظر من نبود اعتماد، افزایش تمایل به خشونت برای حل مشکلات، نبود ارتباط در جامعه، نبود اون حس اجتماعی است که مشکل همه ماست. نبود همچین ارتباطی که قبلا در طول تاریخ هم داشتیم و همزمان افزایش تمایل برای داشتن سلاح‌های گرم توی 4-5 سال گذشته رو شاهد هستیم. وقتی می‌بینیم این افزایش اخیر اتفاق افتاده، باید به دنبال توضیحی براش باشیم. بله شما درست میگید، فقط اسلحه نیست، بلکه تغییرات بزرگ سیاسی در مورد قانون اسلحه است که در طول 5 تا 10 سال گذشته اتفاق افتاده. ممنون از همراهیتون با برنامه 24. برنامه رو با تصاویری از نیویورک به پایان می‌بریم.